کار آمدن رضاشاه پهلوی به عنوان پادشاه ایران فرایندی پیچیده و چند مرحله‌ای بود که در بستر آشفتگی‌ها و ضعف‌های اواخر دوران قاجار و با نقش آفرینی عوامل داخلی و خارجی به وقوع پیوست. در ادامه به مراحل اصلی این رویداد می‌پردازیم. رضاخان در ابتدا یک نظامی ساده در بریگاد قزاق بود. به دلیل ویژگی‌هایی مانند جسارت، بیباکی و توانایی‌های فردی، پله‌های ترقی را در قزاقخانه پیمود. او توانست توجه فرماندهان را به خود جلب کرده و به تدریج به درجات بالاتر نظامی دست یابد. در دوره‌ای حتی مسئولیت حفاظت از سفارتخانه‌های خارجی را بر عهده داشت که نشان دهنده ارتقای موقعیت او در قشون بود. نقطه عطف در مسیر به قدرت رسیدن رضاخان، کودتای 3 اسفند ماه 1299 بود. در این کودتا که با همکاری سید ضیاءالدین طباطبایی، یکی از حامیان انگلیس صورت گرفت، رضاخان در جایگاه فرماندهی نیروهای قزاق تهران را اشغال کرد. احمدشاه قاجار، آخرین پادشاه این سلسله، مجبور به رسمیت شناختن کودتاچیان شد. در نتیجه سید ضیاءالدین طباطبایی به نخست وزیری منصوب شد و رضاخان نیز لقب سردار سپاه گرفت و به وزارت جنگ رسید. با افزایش نفوذ و قدرت رضاخان، او در نهایت به نخست وزیری رسید. در این زمان ضعف و بی‌لیاقتی حکومت قاجار آشکارتر شده بود و این سلسله در حال فروپاشی بود. رضاخان با حمایت نظامی و سیاسی خود زمینه را برای پایان دادن به حکومت قاجار فراهم کرد. در نهایت در سال 1304 هجری شمسی مصادف با 1925 میلادی با تشکیل مجلس مؤسسان و خلع احمدشاه قاجار، سلطنت قاجار رسما پایان یافت. سپس مجلس مؤسسان به طور رسمی سلطنت را به رضاخان و دودمان پهلوی سپرد. بدین ترتیب رضاخان با نام رضاشاه پهلوی بر تخت سلطنت ایران نشست. به طور خلاصه روی کار آمدن رضاشاه محصولی از ضعف درونی ایران، آشفتگی‌های سیاسی و اجتماعی، توانمندی‌های فردی رضاخان و البته حمایت‌های مستقیم و غیر مستقیم قدرت‌های خارجی به ویژه انگلستان بود. همانطوری که بعد از پایان جنگ جهانی دوم و مشخص شدن خیانت رضاشاه به انگلستان در دادن چراغ سبز به آلمان‌ها، رضاشاه با دستور انگلستان به جزیره موریس تبعید شد و ایشان هم هیچ مخالفت و مقاومتی از خود نشان نداد. هرچند که رضاشاه با ساختن راه آهن سراسری ایران کمک شایانی به متفقین نمود. زیرا در جنگ جهانی دوم این راه آهن نقش حیاتی در انتقال کمک‌های نظامی متفقین از خلیج فارس به شوروی را ایفا کرد و بر همین اساس نیز به پل پیروزی معروف شد. این در پاسخ به کسانی است که معتقدند که رضاشاه به ایران خدمت کرد و از جمله راه آهن سراسری را احداث کرد، در حالی که راه آهن برای منافع ملت ایران احداث نشده بود و منتقدین استدلال می‌کنند که احداث این مسیر با هدف خدمت به منافع متفقین صورت گرفته بود و نه منافع ملت ایران، هرچند که هزینه آن را ملت ایران پرداخت کرد. با این حال مسیر شمال به جنوب انتخاب شد که دلیل عمده آن فراهم کردن امکان رسانیدن کمک‌های نظامی از جنوب کشور به روسیه بود. برخی معتقدند که مسیر شمالی جنوبی راه آهن از بندر ترکمن به بندر آیت الله خمینی فعلی بیشتر به نفع منافع قدرت‌های خارجی به خصوص بریتانیا و روسیه بوده تا ایران. این در حالی است که برخی از کارشناسان و سیاستمداران آن زمان از جمله دکتر محمد مصدق معتقد بودند که مسیر شرق به غرب برای اتصال به هند و اروپا از لحاظ تجاری برای ایران سودمندتر میتوانست باشد. آغاز درگیری رضاشاه با مردم با اجرای اجباری کلاه پهلوی. در سال 1306 شمسی مصادف با 1927 میلادی دولت رضاشاه دستوری صادر کرد که بر اساس آن همه مردان ایرانی به جای کلاه‌های سنتی و عمامه‌ها باید کلاهی گرد و لبه‌دار به نام کلاه پهلوی بر سر می‌گذاشتند.
این کلاه شبیه به کلاه نظامیان غربی و کلاه کپی فرانسوی بود و تفاوت اصلی آن با کلاه‌های رایج قبلی داشتن سایبان در جلو بود. ابتدا این دستور به کارمندان دولتی و سپس به مدارس ابلاغ شد. در مرحله بعد در 4 دی ماه 1307 مصادف با 1928 میلادی قانون لباس متحدالشکل یا یونیفرم توسط مجلس شورای ملی به تصویب رسید. با تصویب این قانون ماموران شهربانی با جدیت بیشتری به اجرای آن پرداختند و متخلفان تا 7 روز حبس می شدند. تنها روحانیون و طلاب با دریافت مجوز از دولت از این قانون مستثنا بودند. اجبار به پوشیدن کلاه پهلوی با مقاومت و نارضایتی گسترده‌ای در میان مردم، به ویژه در مناطق سنتی و روستاها مواجه شد. بسیاری این اقدام را دخالت در حریم خصوصی و نقض سنت‌ها و هویت مذهبی خود می‌دانستند. این نارضایتی‌ها در برخی موارد به اعتراضات و درگیری‌هایی نیز منجر شد. از جمله قیام مسجد گوهرشاد مشهد در سال 1314 که به شدت سرکوب شد. کلاه پهلوی خود مقدمه‌ای برای تغییرات عمیق‌تر در پوشش بود. در سال 1314 شمسی مصادف با 1935 میلادی با سفر رضاشاه به ترکیه و تحت تاثیر اصلاحات آتاتورک قانون دیگری به تصویب رسید که کلاه شاپو با لبه کامل را جایگزین کلاه پهلوی کرد و کفش چرمی اروپایی را نیز اجباری نمود. این تغییرات همراه با فرمان کشف حجاب زنان در سال 1314 بخش‌هایی از یک برنامه بزرگتر برای تغییر در فرهنگ ظاهری مردم ایران بود که خود باعث آغاز یک مقاومت منفی به این تصمیم رضاشاه بود. سرانجام با کناره‌گیری رضاشاه از سلطنت در سال 1320 شمسی مصادف با 1941 میلادی و اشغال ایران توسط متفقین، قوانین مربوط به اجبار لباس از جمله کلاه پهلوی و شاپو لغو شد و مردم بار دیگر در انتخاب پوشش خود آزاد شدند. این کلاه که پوشیدن آن برای مردان اجباری شد، با مقاومت‌های زیادی مواجه شد و سرانجام پس از کناره‌گیری رضاشاه اجبار آن نیز لغو گردید. این رویداد نمادی از کشمکش میان سنت و مدرنیته و مقاومت مردم در برابر تحمیل‌های دولتی در تاریخ معاصر ایران است. رضاشاه پهلوی در 25 شهریور 1320 از سلطنت کناره‌گیری کرد و از طریق بندرعباس خاک ایران را ترک کرد. در تاریخ 5 مهر ماه 1320 با کشتی بندرا از بندرعباس به سمت بمبئی حرکت کرد. سپس به دستور دولت انگلستان در تاریخ 17 مهر ماه 1320 مصادف با 27 سپتامبر 1941 میلادی با کشتی دیگری به نام برمه به جزیره موریس تبعید شد. او حدود 5 ماه در جزیره موریس اقامت کرد و سپس به ژوهانسبورگ در آفریقای جنوبی منتقل شد و در نهایت در 4 مرداد ماه 1323 درگذشت.